بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. امروز میخوام در مورد امام زمان صحبت کنم. امام زمان کیه؟ چی هست؟ اهل کجاه؟ پسر کیه؟ چند سالشه؟ چرا پنهانه؟ چرا غایبه؟ سوالاتی تو ذهن انسان ها هست که روحانیون بهشون جواب ندادن، مال عللی تللی بودن. امام زمان میخواد بیاد چیکار کنه؟ موضوع امروزمون اینه. امام زمان میخواد بیاد دست انسان ها رو بگیره. چجوری به خدمت کنه به خلق؟ چجوری؟ به روش بابای خودش، پدر خودش، پیامبر. امام زمان پایان تمام مشکلات. چرا؟ چون عالم بر تمام مشکلات. چون وقتی آدم یه دینی رو بپذیره، وقتی خدا یه عده انسان ها رو تو اون دین بیارن، مثل پیامبران، مثل امام ها، بعد اینا برن، بعد همینجوری دینو ول کنه بره، خب انسان ها، آدم ها روز به روز فاصله میگیرن از دین، روز به روز فاصله میگیرن، چون کسی رو ندیدن. پس نمیتونه خدا بیخیال مخلوقاتش بشه، امکان نداره. بعد خدمت رو به خلق کنه، بعد مخلوقات رو ببینه. بعد مثلا اگر ما عصر غیبت امام زمان رو ندیدیم، ما شاکریم، اللهم انا نشکو الیک، ما شاکریم چون ندیدیم. یعنی خدا به ما نمیتونه بگه چون تو ندیدم برو گناه هم نمیشه. به همون چیزی که دیدیم باید مو به مو عمل کنیم و معصیت نکنیم. پس امام زمان میخواد مثل پیامبر بشه. روایات متعددی داره، آیات قرآن داره. ما هم باید ببینیم. ما وقتی ببینیم مثلا حضرت مهدی میخواد مثل امام پیامبر عمل کنه، خب پیامبر چیکار کرده؟ ما بشیم روش پیامبر رو بخونیم، بعد بفهمیم امام زمان چیکار کرده. ما وقتی روش پیامبر رو نمیدونیم، از امام زمان ترسیدیم. یه عده با یکی دوستا مناظره کنیم، امام زمان بیاد بابا همه رو میکشه. نه، همچین چیزی وجود نداره. برعکس امام زمان بیاد پایان تمام بدبختی هاست، پایان تمام مشکلات. امام زمان بیاد ظلم از بین میبره، ستم از بین میبره. ظلم چیست؟ اینم یک موضوع روز باش صحبت میکنم. امام زمان میاد ظلم از بین میبره، مشکلات از بین میبره، برای مردم رفاه میاره، آزادی میاره، فقر از بین میره، مشکلات از بین میره، تهمت ها از بین میرن. امام زمان میاد با ظلم مشکل داره، نه با ظالم. ظلم تو هر جایی میتونه باشه. تو لباس شیعه میتونه باشه، تو لباس سنی میتونه باشه، تو لباس دین میتونه، تو لباس بی دین میتونه باشه. ظلم چیز؟ دروغه. امام زمان میخواد با دروغ بجنگه. امام زمان میاد با تهمت ها میجنگه، با حسادت های درون میجنگه. امام زمان میاد انسان ها از درون رشد بده. و ظلم دو نوعه، یک ظلم به خلق، یک ظلم به خوده، یک ظلم به ناسه که توبه نداره، یکی ظلم به خود انسان هاست. مثلا من به خودم ظلم میکنم، چیکار میکنم؟ ظلم چیه؟ آقا نماز نمیخونم. نماز نخونن ظلم به خودته، چون نماز مثل غذای روح میمونه. امام زمان میاد این ظلم از بین ببره، بگه آقا نماز بخون. نماز چیست؟ نماز غذای روحه، پاکی روحه. نماز، اونه که نماز خوندن به اولیای خدا رفتن، مقامات عالیه رفتن، یه بحث دیگه است. نماز مثل بهجت، نماز میخواد اصلا مست خدا بود، یه داستان دیگه داره. اما نماز غذای روحه. همیشه دیگه تو زندگی داشت پرابلم یا مشکلی پیدا کرده، برو به نماز، ببین با خدا رابطت خوبه یا نه. اگه رابطت با خدا خوبه، خدا خودش کمک میکنه. پس داستان نماز اینه. پس امام زمان ما ظلم از بین بره، ظلم به خودمون. من لبریز از تکبرم تاریکیه. تکبر من باعث میشه به خودم صدمه بزنم و به دیگران صدمه بزنم. امام زمان میاد این تاریکی، این تکبر از بین میبره. امام زمان من حسودم و حسادت من باعث میشه صدها نفر پسرم، دخترم، مادرم، عموم، فامیلم، قومم، دوستام، کالجم، معلمام از من ناراحت بشن، از من آسیب ببینن و روحیهشون ناخوش بشه. امام زمان میاد این تکبری که من ظلمی که به خودم رو کردم از بین ببره. یعنی امام زمان از بین بردن تمام ظلم‌های درونیه. ظلم درونی چیست؟ تکبر، حسادت، خودخواهی، دروغ، تهمت، بددهنی، فحش، ایناست. امام زمان اومده با اینا بجنگه. امام زمان به انسان کاری نداره. وقتی امام زمان میاد روایت داره، میگه اولین جوانی که امام زمان جوان مسیحی هستند. چرا؟ چون متکبر نیستن، به امام زمان رو میارن. کسایی که جلو امام زمان میستن اکثرا علمای نجف و قومن. امام زمان وقتی میاد با 20 خیلی از اینا مردم تو گمراهی میبرن.
پس امام زمان پایان تمام جنگ هاست، پایان ظلم ها. ظلم چیه؟ دروغ، تهمته، ایناست. امام زمان میخواد با اینا بجنگه و ما قبل اون باید با اینا بجنگیم و امام زمان میخواد به سیره جدش عمل کنه. پس سیره جدش خدمت به خلق بوده. شما ببینید مثلا تو دعای عهد، هر صبح دعای عهد رو بخونید به نیت امام زمان، دعای فرج به نیت امام زمان بخونید، تقریبا مقاماتی داره، درایاتی داره توش. مثلا من یه دعای عهد رو قسمتش اینه، میگه خیلی جالبه، خیلی شیرینه، میگه واجعله، بسم الله الرحمن الرحیم، واجعله اللهم مفزا لمظلوم عبادك و ناصرا لمن لا یجد له ناصرا غیرک. میگه خدایا او رو قرار ده پناهی، پناهگاهی برای ستمدیدگان از بندگانت. اینجا این ستمدیدگان از بندگان یعنی کی؟ یعنی فقط مسلمان ها؟ نه، کسی که تو ستمدیدگان از بندگان کسی که به خودش ستم کرده، کسی که درگیر تکبره. من درگیر تکبرم، به خودم ستم کردم. من درگیر حسادتم، به خودم ستم کردم. من درگیر خودخواهیم، خودم ستم کردم. شیطون که به خودش ستم کرد، خودش کرد. کی به شیطون ستم کرد؟ خودش. تکبر داشت، متکبر بود. پس ستم دیگه از بندگان یعنی ستم چی هست؟ ستم یه نفر یکی به تو ظلم میکنه، خون ستمه، اون بحث دیگه. اما خودت به خودت ظلم میکنی، اینم ستمه. ظلم کردن به خودمون یعنی تکبر، یعنی مسخره کردن دیگران، یعنی تهمت به دیگران، یعنی فحش، یعنی الغیبت و اشد من الزنا. ظلمه، توبه هم نداره، چون آسیب به دیگران میزنه. چون قرآن میگه 12 چیز توبه نداره، اسلام میگه 12 توبه نداره، یکیش ظلم به خلقه، توبه نداره، چون خدا عاشق مخلوقاتشه. تو هر آینه‌ای که باشن، حتی ظلم به یک حیوان توبه نداره، ظلم به مگس، ظلم بالاشو بکنی ولش کنی، خب ظلمه. اینا امام اومده اینا رو از بین ببره. امام میخواد با ظلم درونی ما بجنگه. ظلم درونی ما تکبر، خودخواهی، حسادت، بددهنی، فحش، غیبت به هم دیگه است. آقا توی شما فلان عالم رو تهمت میزنید، نه، میخوای یک عالم رو تهمت بزنید، تهمت حرامه، باید به عالم رو با یک کنایه بفهمونید، با یک ریشه تمثیل، یه مثال بدش بفهمه. حالا میگه واجعله اللهم افضل لمظلوم عبادك و ناصرا لمن لا یجد له ناصرا غیرک. میگه خدایا او رو قرار ده پناهگاهی برای ستمدیدگان از بندگانم. ستمدیدگان، من به خودم ظلم کردم، منی که متکبرم، منی اومده امام زمان ستمگاهی من از بین ببره از بندگان و یاور